سلام، خوش اومدیم به اولین ویدیوی مسافرتی و تفریحی من مهدی هستم، ساکن سوئد و در این برنامه میخوایم بریم به 2 جزیره اسپانیا. همینطور که میدانید در سوئد هوا سرد است در زمستان و بهار، بستگی داره کجای نقاط سوئد ساکن باشیم. من خودم در دالانا هستم، میتونم بگم در وسط سوئد. بریم اسپانیا، کمی آفتاب بگیریم، کمی ویتامین دی، کمی غذای خوب اسپانیایی بخوریم، آب و هوایی عوض بکنیم و برگردیم. عزیزای دل، من رسیدم در مالورکا و اینجا خروجی فرودگاه است سمت پارکینگ. من همیشه از خود فرودگاه ماشین کرایه میگیرم و خیلی راحت پس همینجا میایم، دوباره وارد فرودگاه میشم و پرواز بعدی رو میگیرم. داخل اسپانیا و جزیره های اسپانیا برای پارک متوجه رنگ خطها باشین. جایی که هیچ خط یا خط سفید داره فری و مجانی است. آبی باید تیکت و پول پرداخت کنید. سبز برای ساکنین اون محل هست و زرد ممنوع است. مواظب باشین اشتباه پارک نکنید وگرنه 100 تا 200 یورو جریمه میشین برای آزادی ماشینتان. حال اولتان چطوره؟ امیدوارم خوب باشین. نزدیک در اینجا به فرودگاه کلیسای تاریخی به اسم کاتدرال است. در زمان قدیم این جزیره مایورکا عبادتگاه داشتند، اما بعد هجوم مسلمانان حدود قرن 10 تا 13 میلادی این محل یک مسجد بزرگ بوده. جزیره مایورکا او زمان تحت حکومت مسلمانان بوده و شهر پالما هم مرکز مهمی محسوب می شده. بعد تصرف جزیره توسط پادشاه مسیحی جیمز در سال 1229 مسجد تخریب شد و روی همون محل ساخت کلیسا شروع شد. ساخت این کلیسا از قرن 13 شروع شد و چند قرن طول کشید تا تکمیل شود. این کلیسا به گل رز به خاطر طرح پنجره ها و کلیسای نور به خاطر نور فوق‌العاده‌ای که از شیشه ها میاد داخل و موقعیت بی‌نظیرش معروف است. You're my soul. You're my soul. You're my heart, my wonderwall. You're my soul. You're my soul. You're my heart, my wonderwall. You're my soul. تقریبا من 15-20 دقیقه پیاده روی کردم تا برسم در جایی به اسم کالا وارکوئس. اسمش چقدر سخت بود، از گوشی کمک گرفتم. هنوز تقریبا یک 10 دقیقه 15 دقیقه دیگه مونده. بریم تا قشنگی اینجا رو من به شما نشان بدم. اگه پیاده روی و جای خلوت برای شنا و آببازی خوش دارین، من اینجا رو پیشنهاد میکنم. برای آمدن به اینجا میتونین آدرس در GPS بنویسین. سعی کنید قبل از ظهر بیاین تا جای پارک در نیم ساعتی یا 40 دقیقه‌ای دور برا پیدا بتونین. و لذت میبرم از صدای پرنده های اینجی.
من آهسته آهسته دارم صدای دریا رو میشنم، صداش داره میاد. قدیما میگفتن یا خودش میاد یا صداش میاد. وای رسیدیم. Cada día doy las gracias a esta vida. Cada día me nace nueva melodía. Yo sabía que algún día llegaría mi alegría, pasar el tiempo a tu lado. Qué alegría por haberte encontrado. جزیره فورتونتورا آب و هوای گرمتری دارد از زمستان، چرا که 100 کیلومتری آفریقا است. فرق جزیره مالورکا و جزیره فورتونتورا، جزیره‌ای که حس شهری و تفریحات بیشتر شبانه‌ای داشته باشد، مالورکا است. اما اگر از خلوتی و آرامی لذت می‌برین، فورتونتورا یکی از زیباترین جزیره‌هایی است که مناظر و طبیعت قشنگی را دارد. در حال حاضر من در شمال جزیره هستم، در رسورت ریو. اینجا آل اینکلوسیو است و در دو جای گوناگون استخر شنا داره و در دو جای رستوران که میتونین انتخاب بکنین که کجا غذا بخورین. غذاهای دو جزیره بیشتر غذاهای دریایی است. موقعی هم که رسیدین در رسورت ریو، ساعتهای انواع سرگرمی و موسیقی لایو، نقشه رسورت و ساحل شخصی را میدن که از بودنتان در اینجا لذت ببرین.
امروز دارم میرم طرف یک باغ وحش و باغ گیاهان که بیش از 8000 متر مربع است و 3000 انواع حیوانات را دارد. ببینیم چه حیوانایی میتونیم ببینیم، چه گیاهایی میتونیم ببینیم و امیدوارم هوا هم تا پسان ترک خوب شد، چون الان صبح است و کمی ابریه. مطمئنا پسان آفتابی میشه. اینجا ورودی حیات وحش است و در جنوب جزیره قرار داره. برای خرید تیکت یا بلیت هر نوع سرگرمی ها از اپ Get Your Guide استفاده کنید. همینطور که جلوتر میریم نقشه حیات وحش را میبینید که راهنمایی میکنه حیوان ها کجا هستن. حالی میخوایم شما رو ببرم به سمت غرب جزیره که در وسط راه به تپه‌های پر از گل‌های قشنگ روبرو شدم که واقعا جای زیبایی است. در آخر میبرمتان به سمت اقیانوس اطلس در ساحل کوفته. برعکس دیگه ساحل ها که موجهای آرامتری دارن، این سمت موجهای قوی تری دارن و برای شنا مناسب نیست، اما جای بسیار زیبایی است برای دیدن غروب خورشید. و سعی کنید قبل تاریکی هوا برگردید که جاده ها یا سرک ها کوچیک و چراغانی نیست در این منطقه.